کرایمون او نداره دوده اینا کرایمون او نداره اینا او نیست اینا او پر میکنیم بعد میبریم توالت او میریزیم. آرزوی داشتن خانه برهوا و نو در بینای زمانوی خانواده گلیناز بیردی و را در ساختمان نیمه تمام و به آب و برق مسکون کرد. خانم گلیناز میگوید 2 سال پیش منزل یک حجره‌ای خود را که در آن با 5 فرزندش زندگی میکرد فروخته در یکی از ساختمان‌های واقع در محله 194 شهرک خاوران پول گذاشت. اما بنابر طول کشیدن ساختمان این بلندشانه که با گفته مصاحبه ما باید سال گذشته به استفاده داده میشد مجبور شده است به این بینای نیمه تمام بکوشد. یا خانه داشتم 5 تا فرزند دارم نشد مجبور خانه را فروختم در جا بالکن مایده جای همون کخنی مایده مرده قدمه در کخنی خو میرفتم اونجا دخترو 2 تا دختری کلان خیلی بچه‌ها 2 تا با بچه اینی دخترچم شرایط نداشتم مجبور شدم خانه را خریدم اومدم شدم شرایطش پر نیست. همه پول پرداخت کردیم. همه پول پرداخت کردیم بر وقت پرداخت کردیم مجبور اومدم شدم. نیمه تمام ماندن این بینای بلندشانه نه تنها به سلامتی خود گلیناز بلکه به گفته وی به بخت فرزندانش نیز ضامن شده است. همین مشکل نقشه ازدواج پسرش را در دوشنبه به هم زد و او ناچار در روسیه همسری داغستانی گرفت و استقامت را در مهاجرت اختیار کرد. گلیناز بیردی و میگوید اگر میدانست که بر عوض $36,000 خانه برهوانه بلکه دردی سر میخرد هرگز منزل یک حجره‌اش را نمیفروخت. و مثل خانواده گلیناز بیردی و بیش از 10 عائله در بینای ناتمام محله 194 شهرک خاوران به سر میبرند. این هم در حالی است که این بنا هنوز با آب و تشناب پیوست نیست. سیم‌های برق در داخل درآمدگاه‌ها لوچ بوده و خیمتر از همه جایگاه لیفت مثل غار گشوده است. توالет که ندارم 5 етаж ما دکورا میبروریم با اینش محکم کرده با اینش میبروریم انمی احوال زندگی شد. بیرون با یگان جای حاجتخانه هست که شما اونجا استفاده میکنید؟ یک تا توالت یک تا حمام استوام هم اونجا میدارن مردکوام زنکوام اچیرت میشه با کودکوری که بردی. شهنازه گفت شوهر آموزگارش به زور مبلغ این خانه یک حجره‌ای را جمع کرد و باز یک مقدار مبلغ دیگر را قرض گرفته است. برای نشستن در خانه اجاره دیگر امکان نداشتند بنابراین با وجود خطرهای زیاد 5 ماه اینجانب زندگی در خانه ناتمام را اختیار کردند. حیدرشاه سعیدوف یکی از دیگر صاحبخانه‌ها که چندین سال خود را در روسیه سپری کرده و با صد آرزو می‌خواست با 4 فرزندش در بلندشانه زمانوی در شهر دوشنبه به سر برد اکنون راضی است این منزل را با نرخ ارزان تر فروشد. ما در روسیه من کار میکنم ما روسیه اومدم اینجا خانه‌ها ما فروختگیم وعده داد که اینا 24 نوامبر ماه نوامبر ما همه خانه رو شما دزد میکنم ما همه اشیاءمون فروختگی همه خانه رو گرفتگی اینا سال 2-3 سال میشه در کوارتیر شدگی 4 تا کودک مایده ما جو تا $37,500 من دادگی نیست از شرایطی یگان شرایط نداره پول ای مردم پیشکی گرفتگی یگان کارو بود کارگی نیست. مشکلات این ساکنان در حالی است که در پی بحران مولوی و پست و بلند شدن قرب دلار در برابر پول ملی اکثر شرکت‌های ساختمان نتوانستند سری وقت وعده ساختن خانه‌ها را اجرا کنند. ساکنانی که انتظار داشتند پس از سال در خانه‌های کاملا آماده زندگی تازه آغاز می‌کنند حالا مجبورند در این نیمه ساختمان‌ها زندگی کنند. شکایت‌های به تکرار از ساختمان ناتمام و فرار رهبران شرکت‌های ساختمانی از مشتریان آنها را مجبور به زندگی در نیمه ساختمان‌ها کرده است.